خیلی خوش اومدیم به این ولاگ. ما قراره که به مدت 2 روز بریم هامبورگ با دوستم و با ما همراه باشین. از برلین تا هامبورگ ما 2 یا 3 تا قطار عوض کردیم. 5 ساعت راه بود به صورت کلی. خوشبختانه تأخیر نداشتن هیچ کدومشون و ما مجبور شدیم که خیلی زیادتر منتظر وایسیم. من یکم خودم فضای شهری هامبورگ زیاد دوست نداشتمش. برلین رو بیشتر حتی ترجیح میدم. حتی هانوفر هم که رفته بودم بازم به نظرم باحال‌تر بود. نمیدونم چرا. بعد اینکه حرکت ما از برلین ساعت 6 صبح بود، واسه من قهوه نخورده بودم و خیلی بد اخلاق بودم و دوستم سعی کرد که هر جور شده برام یه قهوه جور کنه تا بشم آدم خوش اخلاق تری. کافه بارش خود بامزه‌ست. منو برد بهم یه قهوه بده که خوش اخلاق بشه. چیز جالبی که برش وجود داره اینه که اینجا نمیتونی راه رو پیدا کنی. یعنی مثلا نمیدونم برام خیلی سخت راه رو پیدا کنی و مثلا ساین نداره کلا هیچ چیزی اونقدر. مثلا اسمانی که مثلا وجود داره که باید سوار بشیم از خیلی سخت پیداش کردیم. تو مپ یه جای دیگه میزد، یه جای دیگه بود اصلا. بعد اومدیم تو مثلا اصلا ساین اسمان رو ندیدیم. Okay. Smile. خیلی معلش. Wo ist denn der Halle? Wir können sind jetzt. Я думаю, что хватит ее. Я бы хотела. Я не знаю, я думаю. داری به میزان یاد نگاه اونجا نه. اینجا زیبا نیست. It's too dark. Let's go.
ما خیلی خوشحالیم که این رو داریم و اون رو داریم به همراه اینها. Do you want to be in my video? Say hi to my friend. اینا رو اومدیم الان چیز کشیدیم. خیلی خیلی بده. خیلی بده. یعنی حتی فکرش نمیتونی بکنین. اینا کوچولوه. اینا کلان اصلا هیچی نیست. داغون. What do you think about the hostel? It's the best hostel I've ever stayed in. Yeah. Oh, it is. You're filming? Just your hands. Huh? Just your hands. Okay. My grandpa Ellie was dead in 2019. That's the workshop. صبحتون بخیر. چطورین؟ خوبین؟ آمدیم که صبحانه بخوریم الان اینجا. بعد گفتم حالا بیام براتون تعریف کنم که نوره یکی از من خارجیش خیلی خوبه. تعریف کنم که دیشب چجوری بود و اینا. ما یه هاستل گرفته بودیم که 6 نفر در اونجا بودیم، 6 نفر خانم. بعد یکیشون به معنی واقعی کلمه یه حالیش بود به خدا. اول اینکه کلا خیلی تا دیر وقت مثلا نخوابیدن و اینا و من اصلا نتونستم تا تایم بخوابم. بعدش هم ساعت 3 صبح یهو بلند شد و برق رو روشن کرد. یعنی شب قبل گفته بود من بسته بیدار شدم، ولی اینکه برق رو روشن کنه خیلی غیر منطقی بود. و مثلا من طبقه دوم تخت بودم، مثلا برق مثلا دقیقا اینجا بود و اصلا برگام یه دور ریخ از این کاره. اینجوری بودم که یعنی چی که تو باید برق رو روشن میکنی؟ فکرم همه رو بیدار کردی. ولی تایمی هم سر صدا داشت هم برق روشن. خیلی عجیب بود. کنه من این حاصله رو هم دوست نداشتم خیلی زیاد. محیطش اوکی، یعنی مثلا اتاق اوکی بود تقریبا، ولی مثلا خیلی چیزای جزئی مثلا چیز قفل نداشت. ما مجبوریم قفل بگیریم برای کمداش. یا نمیدونم این روکشی که برای تخت بود خیلی کوچولو بود، در تخت مناسب نبود، رو کشیدیم. یا مثلا بالشش اصلا راحت نبود. اصلا خیلی افتضاحی بود. من اصلا دوستش نداشتم خیلی. حالا مثلا خیلی هم هزینه نکرده بودیم ولی عجیب غریب بود. بیشترش واقعا آدماش عجیب غریب بودن. چون من مثلا پاریس هم که رفته بودم خیلی خوب بودن آدماش، یعنی بعدش دوست شدم باهاشون. اینا اصلا یه جور خاصی عجیب بودن. حالا من این رو گذاشتم ولی دارم فکر میکنم به این که اینا اصلا یعنی اونقدر که باید، چون اگه بریم ولاگ فرانسه نگاه کنین که اینجا لینکشو میذارم براتون و اینا، به نظر اون خیلی همه چی بیشتر داشت و جمع جورتر اینا بود. حالا شاید بخاطر اینکه ما دیر اومدیم. I think because we were late, maybe there were so many things that we just missed. بعد مثلا واسه همون شاید مثلا تموم شد و اینا و اینا اون پولی که براش دادیم واقعا نمی‌صرفید به نظرم. حالا منتظر دوستم بیاد بعد یهو یادم اومد که چیز دیگه هم براتون تعریف کنم. این که اینا همه رو میرم می‌نویسم تو این هاستلا. یکی این که چیز نداشت، یکی این که ای بابا من چند روز انقدر انگلیسی و دوستان حرف زدم دیگه نمیتونم. پریز نداشت و مثلا کلا 2 تا پریز داشت برای 6 نفر. بعد کنار تخته مثلا یو اس بی داشت، بعد هیچ کدومشون هم کار نمیکرد. بعد نمیدونم که اصلا این چرا وجود داشت. وقتی کار نمیکرد چرا درستش نمیکردن. خیلی عجیب غریب بود. یکی این بود، یه چیز دیگه هم بود که یادم نمیاد. تنها چیزی که میتونم بگم در مورد این هاستل این بود که اتاقش اوکی بود، دستشوی حمومش تمیز بود، ولی بقیه چیزاش خوب نبود. آدماش اوکی نبودن، یعنی آدمای اتاق ما یکیشون اوکی نبود، اونها دیگه هم نرمال بودن.
آره اوکی. صبحانه‌ش هم زیاد خوب نبود، به نظر نمیارزید. اتاقش هم گفتم چیز نداشت، به صورت کلی من دوستش نداشتم. Ah, it is glass. You feel it? Oh. خیلی سرده. What? So cold. خیلی سرده. نمیدونم چه یهو اینقدر سردم شما سردم نمیشه اینجوری. آفتابم تازه هست. Oh, it's This way. Was? It is. Okay, you're filming.
university? I don't know. Look. What is house involved? Yeah. Traditional, modern, and again traditional. Okay. Also ich meine, der Afrika ist ja manipuliert beide. University شه. Hier ist das Haustier. Did you like it? خب بنده رسیدم برلین ولی ساعت 11 رسیدیم و اینا ولی این اسپانا و اینا همشون هی تاخیر میخورد هی مجبور شدیم عوض کنیم و اینا بعد تصمیم گرفتیم با اتوبوس بریم بعد دیگه نشد که با اتوبوس بریم دوباره برگشتیم گفتم بذار با همون اسپان بریم و اینا نهایت هی عوض میکنیم دیگه عوض کردیم دیگه خوشبختانه سومی که عوض کردیم تا مقصدی که میخواستیم اومد ولی دقیقا 1 دقیقه دیر رسیدیم و اتوبوسی که باید عوض میکردیم از دست دادیم کل این سفر جالبی بود واقعا پر از همش اتفاقای عجیب غریب و چیز بود و الان ساعت 12 شب ما منتظر اتوبوسیم که بیاد و خیلی هم اینجا خلوته بر اولین بار همین دیگه کلی مرسی واسه اینکه این سفر با من بودی تو ولاگ بعدی میبینمت لایک فراموش نشه